سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. امروز براتون این مدل رو در نظر گرفتم که مدل بسیار زیبا و در این حال ساده هستش و شما میتونید برای انواع لباسهای زنونه، جلیقه و حتی لباس کودک هم ازش استفاده بکنید. یک بافت توری هستش که این نمای روی کار هست و این هم قسمت پشت کار. نخی رو که استفاده کردم رو ابتدا براتون معرفی میکنم دوستان. نخ من، کلاف من آلیز آنگورا گولد سیملی هستش که میتونید از این کلاف ها استفاده بکنید برای بافت این مدل. از میل شماره 3.5 هم استفاده کردم. برای بافت این مدل از کاوه‌های دیگه هم که مد نظرتون هست میتونید استفاده بکنید، ولی الان این رو که با این کلاف بافتم به این شکل در اومده، گفتم نخ رو هم بهتون بگم، شاید دوست داشته باشید شما هم این کلاف رو استفاده بکنید. و یکی از خصوصیت های این کلاف این هستش که در انتها میتونید بافتتون رو اتو بکنید دوستان. ببینید وقتی که اتو بشه این خودش باز میشه و به این صورت در میاد. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این مدل باید این تناسب رو رعایت بکنید. مضربی از عدد 6 و در انتها 4 تا دونه باید اضافه بکنید. دوستان من الان یه کم یعنی سر میندازم. ببینید 3 6 تا 18 تا با 4 تا 22 تا دونه سر میندازم که بتونم راحت‌تر براتون توضیح بدم. برای این مدل شما میتونید خب برای حاشیه از کشباف استفاده بکنید و اگر لباس میبافید یه چند سانتی ابتدا کشباف رو ببافید و بعد مدلتون رو شروع بکنید. من الان چون که حاشیه نبافتم یک رج از رو بافتم دوستان و الان اولین رج مدل رو میخوایم شروع بکنیم. ببینید دونه اول رو در میارم، 2 تا دونه از رو میبافم. ببینید دوستان این 2 تا دونه های از رو تا آخر همینطور بافته میشه. ببینید یعنی بین هر کدوم از این مدل ها 2 تا دونه هستش که به شکل ساده بافی هست، یعنی یک رج از رو یک رج از زیر که قسمت پشت کار ببینید اونور که از رو بافته شده اینا از زیر هست و قسمت پشت کار به این شکل به صورت گندمی در میاد تا انتها هم ادامه پیدا کرده. و این قسمت هایی هم که مدل رو زدیم 4 تا دونه تشکیل شده هر کدوم. خب پس دونه اول رو در آوردم، 2 تا دونه از رو، یک ژوته میزنم. اون سوراخ هایی که اونجا دیده میشه مدل توری ژوته هست دوستان. یک ژوته میزنم، 2 تا یکی و 2 تا دونه از زیر. این 4 تا دونه مدلمون به این شکل بافته شد. ببینید یک ژوته، 2 تا یکی، 2 تا از زیر، این 4 تا دونه. به همین ترتیب 2 تا از رو، یک ژوته، 2 تا یکی، 2 تا دونه از زیر و این تکرار میشه تو این رج. 2 تا از رو، یک ژوته، 2 تا یکی، 2 تا دونه از زیر و 2 تا دونه از رو و دونه آخر هم حاشیه هست از زیر بافته میشه. این رج اول مدل. رج دوم مدل که رج پشت کار هست دوستان، توی این مدل رج پشت کار دونه ها رو به اون شکلی که میبینید ببافید. یعنی دونه هایی که از زیر هست از زیر ببافید و دونه هایی که از رو هست از رو ببافید و اون دونه ای که ژوته زده بودید هم جزء دونه های رو حساب میشه. پس یعنی در واقع 2 تا از زیر داریم این قسمت، 4 تا از رو. پس کل بافت قسمت های پشت کار دونه ها رو به اون شکلی که دیدید ببافید. دونه های زیر از زیر، دونه های رو از رو. رج سوم
دونه اول رو در میارم. 2 تا دونه رو که گفتیم ثابت هست، 2 تا از رو بافته میشه. ببینید این قسمت این دونه‌ای بود که ژوته زده بودیم. این رو از زیر میبافیم تا برسیم به این سوراخی که اینجا هست و یک ژوته بزنیم و بعد 2 تا یکی میکنیم. 1 دونه از زیر بافته میشه. این 4 تا دونه مدلمون. دوباره 2 تا از رو، این دونه از زیر بافته میشه. 1 ژوته، 2 تا یکی و 1 دونه از زیر. 2 تا از رو، این از زیر bafte میشه. 1 ژوته، 2 تا یکی از زیر، این از زیر، 2 تا دونه از رو و دونه آخر از زیر bafte میشه. خب رج پشت کار دونه ها رو به اون شکلی که میبینم میبافم. گفتیم دونه‌ای هم که ژوته زدیم از رو بافته میشه. رج بعد ببینید الان اینجا 2 تا سوراخ یا 2 تا مدل توری برامون درست شده. باید این 3 تا بشه. خب دونه اول رو در آوردم، 2 تا دونه از رو بافته میشه. حالا اینجا 1 دونه از زیر میبافم، این قسمت رو هم از زیر میبافم تا برسم به این مدل توریمون. 1 ژوته میزنم و 2 تا یکی میکنم به این صورت. 2 تا دونه از رو، ببینید این از زیر بافته میشه، اینم از زیر، 1 ژوته، 2 تا یکی از زیر، 2 تا دونه از رو، این زیر، این زیر. این 4 تا دونه ای هستش که برای مدلمون در نظر گرفتیم. 2 تا رو و دونه آخر از زیر. قسمت پشت کار دونه ها رو به اون شکلی که هست میبافم. خب قسمت پشت کار رو بافتم. ببینید دوستان الان مدل ما به این شکل در اومده. 3 تا مدل توری داریم. الان این قسمت رو ببینید دیگه 2 تا یکی نمیتونیم بکنیم. قسمت گندمیمون دیگه تموم شده. این قسمت که 4 تا دونه‌ای که برای مدل بود بافتی رو که انجام دادیم، دیگه این قسمت 2 تا یکی نمیتونیم انجام بدیم. بعدش 2 تا از رو هستش. به این قسمت که رسیدید یعنی 3 تا مدل توری زدید، بافتتون تغییر میکنه دوستان. ببینید دونه اول رو باید در بیارید. 2 تا دونه‌ای که از رو هست خب ثابته، از رو بافته میشه. ببینید اینجا این 2 تا گندمی که میبینید، ببینید اینجا این 2 تا رو الان یکی میکنیم. این 2 تا یکی میشه، این دونه از زیر بافته میشه، میرسیم به این سوراخه. خب چون 2 تا یکی کرده بودیم 1 ژوته اینجا میزنیم که این سوراخ هم که ادامه پیدا بکنه و این 1 دونه از زیر بافته میشه. 2 تا دونه از رو. خب ببینید اینجا این 2 تا رو یکی میکنیم، این رو از زیر میبافیم، 1 ژوته و 1 دونه از زیر. دوباره همون 4 تا دونه‌مون رو داریم. 2 تا از رو، 2 تا یکی، 1 دونه از زیر، 1 ژوته. برای اینکه فراموش نکنید کجا ژوته بزنید دوستان، تو همه قسمت ها ببینید به این قسمت توری که رسیدید حتما باید ژوته رو بزنید. اینم از زیر بافته میشه و 2 تا دونه از رو، دونه آخر از زیر. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب رج پشت کار رو بافتم. دونه اول رو در میارم. 2 تا دونه ای که از رو هست از رو بافته میشه. الان رسیدم به این 4 تا دونه. ببینید وقتی که رسیدید دوباره به این 4 تا دونه، این 2 تای اول رو یکی بکنید، این رو از زیر ببافید، 1 ژوته، 1 دونه از زیر، 2 تا دونه از رو.
دوباره 2 تا یکی بکنید، یک دونه از زیر، یک ژوته و یک دونه از زیر. دوستان این نخی که براتون معرفی کردم من دولا کردم، دارم میبافم. 2 تا از رو، یه 2 تا یکی، یک دونه از زیر، یک ژوته، یک دونه از زیر و 2 تا از رو، دونه آخر از زیر بافته میشه. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. اینجا 2 تا از زیر هست، 4 تا از رو، 2 تا از زیر، 4 تا از رو. ببینید بافت ما الان به این شکل در اومده. این مدل توری رو که بشماریم 1 2 3 4 5 و اولین مرحله از بافتمون یعنی تموم شد. کل رج های با مدل رو زدیم، اولین مدل تموم شد و بعد بقیه از تکرار این رج ها از اون ابتدا شروع میشه. ببینید الان این قسمت تموم شده، دوباره ببینید از اینجا شروع میشه، دوباره تکرار میشه، دوباره تموم میشه، هی تکرار میشه. یعنی شما میتونید دوباره از رج اول شروع بکنید و ببافید. میتونید ویدیو رو بزنید عقب، از رج اول شروع بکنید. حالا رج اول رو هم با هم میبافیم. دونه اول رو در میارم. پس وقتی 5 تا مدل توری بهتون داد، دوباره باید از رج اول شروع بکنید. خب رج اول به چه شکل بود؟ یک دونه رو در آوردیم، 2 تا از رو بافتیم، بعد یک ژوته زدیم، 2 تا یکی کردیم، 2 تا از زیر بافتیم، 2 تا از رو، یک ژوته، 2 تا از زیر، 2 تا یکی، 2 تا از زیر، 2 تا از رو، یک ژوته، 2 تا یکی، 2 تا از زیر. اینجا هم 2 تا از رو و دونه آخر از زیر. قسمت های پشت کار رو هم دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافیم. یعنی 2 تا از زیر، 4 تا از رو. ببینید اینجا دوباره داره بافتمون این قسمت، ببینید یک دونه سوراخ تشکیل شده، بافتمون داره دوباره از ابتدا شروع میشه. خب شما میتونید، دیگه نیازی نیست که از اول توضیح بدم، میتونید دوباره ویدیو رو بزنید عقب و از رج اول بافتتون رو شروع بکنید که رج اول و دوم رو من بافتم، از انتهاش دوباره رج سوم، چهارم، پنجم به همین ترتیب تا اینکه 5 تا بافت توری بهتون بده. دوباره باید از اول تکرار بکنید تا اندازه به اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست برسه. دوستان بافت ما به این شکل در میاد. بافت آسونی هستش و در این حال زیبا و میتونید برای انواع لباس ها ازش استفاده بکنید. دوستان امیدوارم که از این مدل هم خوشتون اومده باشه و اگر خوشتون اومد با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت بکنید، ازتون ممنونم. امیدوارم که ساعت خوشی رو داشته باشید. دوستان خدا نگهدار.